ساختی، با تکامل خود کفایی یافتی. ما 45 سال پا بر جا شدیم، کار چشم حاکم دنیا شدیم. کت خدا زانو زند در پیش ما، محضر آقای دوراندیش ما. یا حجت ابن الحسن عجل علی ظهوره، به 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 به. یا حجت ابن الحسن عجل علی ظهوره. مردم بیدار حرف آخرم، با تأسی از کلام رهبرم. فتنه در این دوره دارد احتیاج، ناامیدی بین ما یابد رواج. دنبال اینم ناامید کنن ملتو که ملت پای صحنه انتخابات حاضر نشوند. مردم عزیز، همان گونه که پیغمبر